سالیانی دورن و شیروان دادگر توتی سپون بودش با انجمن یه های گروه از هند اومدن با فیل و بازی شطرنج اومدن گفتن مای بازی کرداهه بازی خیلی نازی کرداهه اگه راه این بازی رو کشفش کنید هوش و خردتون رو خرجش کنید جایزه میدیم ماره جایزه یه ناب اگه نشد بدید جایزه به ما یه همارا ہے همارا ہے انوشیروان گفت وزیر جانم بزرگ مهر با خرد جانم کشفش کن بازی رو اگه میشه اگر نجنبی اوزاخیت میشه بدو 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 بزرگ مهر بدو بزرگ مهر بدو بزرگ مهر نشسته یه شب تا صبح نخوابیده حل کردم معماشو اومده شو گفت یهو یافتم راه و رسم و چم و خم و دریافتم هندیا اومدن بزرگ مر رو میز تک تک مهره های شطرنج و چیده هندیا گفتن چجوری آخه چجوری تونستش شلکر تا کیاره بزرگ مهر نشسته یه بازی ساخته که یه تخت داشت و دوتا داشت تخت نردم نومش گذاشت تخت نرد کلی مهره داشت بعدش اومد به سمت هن با تخت نرد و با چند ترن درود خدمت شما یه بازی ساختم اصلا خدا اگه دریابید رازش و تیز دیگه هیچ کلکلی بین ما نیست میدیم دیگه هر چی بگین از گنج و پول و گوهر و نگین بودن 7 روز پای بازی پیدا نکردن هیچ رازی آخرش چی شد آخرش چی شد آخرش چی شد بازی رو یاد داد به هندیا خیلی خیلی حال داد آخرش چی شد آخرش چی شد سالیانی دور نزدیک دژ سپید سهراب با لشکر توران به ایران رسید همه رو گرفت و کرلت و پار و اسیر هر کی که گنده بود حتی حجیر داورید مثل فشنگ که شنید رفتش به جنگ جنگیدن و جنگیدن از مردن نترسیدن ولی از بخت بد مثل حجیر گردآفرید هم شد اسیر کلا خود گردآفرید و سهراب برداشت و فکر کرد میبینه خواب موهای بلند گردآفرید از زیر کلا خود اومد پدید چشمش که وزن و دو ابر و کمان تو گفتی همی بشکفت هر زمان آخ ابر و کمان ابر و کمان دیگه دیره الان تو جنگمی به بقیه بگو یار قشنگمی گردآفرید بعدش اومد با خودش گفت باید خرج کنم کنون لشکر و دژ به فرمان توست نباید گه آشتی جنگ جست ز گفتار او مبتلا شد دلش برافروخت و کنج بلا شد دلش به همین سادگی فریب خورد گردآفرید دل سهراب و برد رفتن به سمت دژ سپید بدو در دژو وا کن تک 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 تو بدو در دژو وا کن تک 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 گردآفرید رفت توی دشتون بستن در و روی سهراب گردآفرید رفت بالای دژ سهراب خیلی برخور بهش بخندید او را به افسوس گفت به ترکان ز ایران نیابند جفت یهو سهراب خیلی پرشتاب دیوار دژ رو کردش خراب نمیدونست این کارا نمیده جواب ای بابا شب سهراب شد بی خیال دژ رفت تا فردا بیاد بکنلش رفتن شبونه مردم از دژ گردآفرید نازش از دژ سهراب گول خوردی گل خیلی ناجور خوردی